درود بچه، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدی به چنل خودتون، چنل سیر ابز. من عباس گودرزی هستم. گرون قیمت ترین جت شخصی یا هواپیمای شخصی اومدیم بررسی کنیم. امروز گرون قیمت ترین جت شخصی و فردا پستمون رو کامل تر میکنیم. بقیه جت های شخصی و گرون قیمت رو بررسی میکنیم. پس ممنون میشم چنل منو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم تپ کنید که به محض اینکه اون پست آپلود شد شما اولین نفری باشین که اون ویدیو رو دریافت کنید. با هم بریم سراغ گرون قیمت ترین جت شخصی یا هواپیمای شخصی دنیا. جت های خصوصی نه تنها روشی برای به دست آوردن صاحبان آنها از A به B بلکه گسترش شخصیت آنهاست. گرانترین جت های خصوصی با عشق، مراقبت و نهایت توجه به جزئیات طراحی ساخته می شوند. جالب اینجاست که این فهرست با استفاده از داده های عمومی ایجاد شده و می توان تصور کرد که هواپیماهای گرانتری وجود داشته باشند که صاحبان آنها مایل به خصوصی نگه داشتن آنها دارند. گرون قیمت ترین هواپیمای دنیا ایر فورس وان 660 میلیون دلار. جای تعجب نیست که یکی از شناخته شده ترین هواپیمای روی کره زمین گرانترین هواپیما نیز باشد. ایر فورس وان یک بوئینگ 200 بی 747 بسیار سفارشی است. این اتاق کاملا مجهز به یک محل پزشکی با یک اتاق عمل، یک اتاق کنفرانس، 2 آشپزخانه و چند اتاق خواب است. این همه در 3 عرشه و 4000 فوت مربع گسترده شده است. علاوه بر این ایر فورس وان از نظر فیزیکی و الکترونیکی سخت شده است. علاوه بر این میتوان آن را در هوا سوختگیری کرد و همیشه توسط 2 جنگنده دنبال می شود. در حالی که این هواپیما گرانترین هواپیماست، این هواپیما نیز منحصر به فرد است و پول به تنهایی نمیتواند شما را در این هواپیما ملاقات کند. اما حقایق جالب درباره هواپیما اختصاصی ایر فورس وان. نام ایر فورس وان یک علامت تماس است. خیلی ها فکر میکنن نام این هواپیما ایر فورس وان است، اما در واقع این نام فقط یک علامت تماس کال ساین برای هر هواپیمایی که حامل رئیس جمهور آمریکا باشد. این روش نامگذاری از سال 1953 شروع شد. در آن سال بود که یک هواپیمای مسافربری با نام مشابه هواپیمای رئیس جمهور ایر فورس 8610 وارد مسیر هوایی هواپیمای اختصاصی شد. این تغییر نام برای جلوگیری از سردرگمی و حادثه انجام شده است. 2 هواپیما را به رئیس جمهور اختصاص دادند. همانطور که گفته شد نام ایر فورس وان مختص یک هواپیما نیست. ارتش آمریکا 2 هواپیما را به رئیس جمهور اختصاص داده است که همیشه یکی از آنها آماده خدمت است. 2 هواپیمای فعلی از سال 1990 در حال استفاده هستند. هواپیما دارای یک اتاق فرماندهی است. تجهیزات الکترونیکی پیشرفته در هواپیما استفاده شده تا از قطع شدن ارتباطات معمول جلوگیری کنند و همینطور تجهیزات خاصی برای ارتباط امن با زمین در آن تعبیه شده است. هر چیزی که برای صدور فرمان و ارتباط در صورت وقوع حادثه نیاز باشد را رئیس جمهور وقت در اختیار دارد. هواپیمای رئیس جمهور را شرکت بوئینگ ساخته. از سالهای قبل تا کنون چندین هواپیما برای رئیس جمهور آمریکا ساخته شده است. 2 هواپیمای فعلی ساخت شرکت بوئینگ و از مدل 200 بی 747 هست. هواپیما قبلی از مدل بوئینگ 707. یک هواپیمای دیگر به نام ایر فورس 2 وجود دارد. این هواپیما با نام شماره 2 هواپیما اختصاصی معاون رئیس جمهوره. معاون هم هواپیما خودش رو داره که از مدل C-32A و مشابه بوئینگ 757. هواپیمای فعلی ایر فورس وان در سال 2024 بازنشسته میشه. 2 هواپیمای فعلی از سال 1990 مشغول به کار است و مسلم است که به زودی باید با مدل جدیدتر جایگزین شود. طبق خبرهای منتشر شده شرکت بوئینگ قراردادی به ارزش 3.9 میلیارد دلار با دولت بسته تا هواپیمای اختصاصی جدید را در سال 2024 تحویل دهد. این هواپیما ظرفیت 70 نفر را دارد.
البته که رئیس جمهور همیشه همسفران زیادی را با خود دارد، پس هواپیمایش هم باید ظرفیت کافی داشته باشد. مدل‌های فعلی تا 70 نفر ظرفیت دارند که این افراد وابسته به مقصد و هدف سفر می‌تواند افرادی ثابت یا متفاوت باشد. هواپیمای ایرفورس وان می‌تواند برای مدت طولانی در پرواز باشد. به طور کلی فقط هواپیمای کوچک جنگی هستند که قابلیت سوختگیری در حین پرواز دارند. اما جالب اینجاست که هواپیمای رئیس جمهور آمریکا یا همان ایرفورس وان هم این ویژگی را دارد. این هواپیما یک وسیله قیف مانند در نوک خود دارد که در شرایط اضطراری میتواند با آن از هواپیمای سوخت رسان سوخت دریافت کند. هواپیما با داشتن سوخت کافی میتواند تا 10 ساعت بدون توقف به پرواز ادامه دهد. هواپیما هیچ وقت به سمت ترمینال فرودگاه نمیرود. شاید توجه کرده باشید که در همه تصاویر منتشر شده از سفرهای رئیس جمهور آمریکا او در حال پیاده یا سوار شدن از طریق پله هاست. در واقع این هواپیما را برای اینکه همیشه آماده تیکاف باشد به سمت ترمینال فرودگاه نمیبرند. فضای داخلی هواپیما 3 طبقه است. این هواپیما نسبتاً بزرگ است و با طراحی 3 طبقه داخلی در آن فضای قابل استفاده زیادی برای استراحت و کارهای اداری دارد. اتاق اداری بزرگ، باشگاه، حمام، بخش استراحت و اتاق کنفرانس همه به شکلی لوکس و جادار هستند. 85 خط تلفن در یک هواپیما. اگر تلفن رئیس جمهور کار نکند چه باید کرد؟ سراغ یکی از 85 خط تلفن دیگر می روند. این تلفن ها برای بخش مختلف هواپیما اختصاص داده شدند و همینطور چندین فرکانس رادیویی امن و حتی اینترنت وای فای هم در هواپیما در نظر گرفته شده است. سرعت پرواز هواپیما نزدیک به سرعت صوت است. حداکثر سرعت این هواپیما نزدیک به 970 کیلومتر در ساعت است که با سرعت صوت فاصله زیادی ندارد. سرعت این هواپیما به اندازه است که در جریان حادثه 11 سپتامبر خلبان هواپیمای جنگنده که برای اسکورت هواپیمای رئیس جمهور اعزام شد میگوید مجبور به افزایش سرعت بودند تا آن را همراهی کنند. جالب است بدانید که این هواپیما میتواند تا ارتفاع 13000 متری ارتفاع بگیرد که بالاتر از ارتفاع معمول پرواز هواپیماهای مسافربری است. جالب است که بدانید هر سفر رئیس جمهور با هواپیما میلیون ها دلار هزینه دارد. هزینه‌های رفت و آمد رئیس جمهور آمریکا با هواپیما به طور معمول اعلام نمی شود و وابسته به مقصد متغیر است. برای مثال در یک گزارش مشخص شد که سفر داخلی ترامپ به آریزونا برای شرکت در یک کمپین انتخاباتی با هواپیمای اختصاصی بالغ بر 1.5 میلیون دلار داشته است. این هواپیما مثل یک پناهگاه امن است. با اینکه یک هواپیمای نظامی ضد حمله‌های هسته‌ای رئیس جمهور را دنبال می‌کند، خود هواپیما ایرفورس وان هم تجهیزاتی برای مقابله با حملات تروریستی دارد. ویژگی‌های امنیتی هواپیما منتشر نمی‌شود. خوشحال شدم که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. ممنون میشم کانال منو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم تپ کنید و این پست رو لایک کنید. تا ویدیو دیگر، خدا نگهدار.